à tous, merci d'être là, c'est un plaisir de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais vous parler de l'expression il y a et son utilisation. سلام بچه ها، توی این ویدیو قراره با اصطلاح ایلیا به طور مفصل و حسابی آشنا بشیم. اگه دوست داری بدونی معنای این اصطلاح چی میشه، کاربرداش چیان و حتی به زمانهای مختلف مثل آینده و گذشته چه شکلی میشه، حتما این ویدیو رو تا آخر تماشا کن. خب بریم که با مهمون این ویدیو آشنا بشیم. خب خودتون رو معرفی کنین. اسم من هست ایلیا. ایلیا یه اصطلاح فوق پرکاربرد در زبان فرانسه هستم و کاربردهای خیلی زیادی دارم. میشه بدونم که اسمتون چطوری نوشته میشه و تلفظ درستش چیه؟ تلفظ درست اسم من هست ایلیا. اگر بگیم ایلیا این غلطه، ایلیا. و اما مدل نوشتاریش خیلیا این شکلی می نویسن که این غلطه، خیلیا این شکلی می نویسن که اینم غلطه. در واقع باید بدونیم که توی اسم من هیچ آپوستروفی وجود نداره و فاصله ها رو باید رعایت کنیم. یعنی ما باید بنویسیم ایل اسپیس فاصله یا به فرانسوی اسپاس، بعد ایگرک باز دوباره اسپاس، بعد فعل avoir ا ایلیا. اگه ما بخوایم بعد از اسم شما یعنی بعد از ایلیا یک اسم مفرد بیاریم با توی حالتی که بخوایم یه اسم جمع بیاریم چه فرقی میکنه؟ میشه با مثال برامون توضیح بدین؟ هیچ فرقی نداره. چه شما بعد از ایلیا یه اسم مفرد مثل اوناسیت یک بشقاب بیاریم، چه شما مثلا یه اسم جمع مثل دفوخشت یعنی چنگال ها اینو بیاریم، هیچ تفاوتی نداره. من الان توی یک جمله بهتون میگم، مثلا میگم ایلیا une assiette sur la table. ایلیا une assiette sur la table. خب این شکل مفردش بود. حالا جمع میگم ایلیا des fourchettes sur la table. ایلیا des fourchettes sur la table. باز هم ایلیا به همون شکل میاد، پس من قابل تغییر نیستم. من میخوام یک جمله بگم که توش از اصطلاح ایلیا استفاده شده. میشه برام منفیش کنیم و کلاً بگین شکل منفی ایلیا چی میشه؟ جمله‌ای که میخوام بگم اینه: ایلیا une chaise dans la chambre. میدونیم که شکل مثبت من میشه ایلیا و شکل منفی من میشه il n'y a pas. il n'y a pas. خب توی جمله‌ای که شما گفتین ایلیا une chaise dans la chambre. منفیش میشه il n'y a pas de chaise dans la chambre. il n'y a pas de chaise dans la chambre. من نفهمیدم الان من گفتم ایلیا une chaise dans la chambre. اون چطور به دو تبدیل شد؟ میشه بیشتر مثال بزنی؟ خب ببین، ما اینجا یه قانون گرامری فوق‌العاده مهم داریم. اونم اینه که اگر بخوای از شکل منفی من استفاده کنی یعنی il n'y a pas، بعدش فقط دو میاد. میتونی اصلا اینجوری حفظ کنی il n'y a pas de، il n'y a pas de. حالا هر چیزی که میخواد باشه. مثلا الان همین جمله که گفتیم il y a une chaise dans la chambre، منفیش میشه il n'y a pas de chaise dans la chambre. این به دو تبدیل شد. یا il y a des fourchettes sur la table، منفیش میشه il n'y a pas de fourchettes sur la table. des fourchettes تبدیل به دو fourchettes شد. یا مثلا میخوام هوای امروز رو بگم، میگم il y a du vent. aujourd'hui il y a du vent، امروز باد میوزه. منفیش میشه aujourd'hui il n'y a pas de vent. دو به دو تبدیل شد. به همین سادگی. خب سوال بعدی اینه که ایلیا به زمانهای مختلف چه شکلی میشه؟ au présent il y a زمان حال. par exemple il y a une souris dans le jardin. il y a une souris dans le jardin. au passé composé il y a eu. par exemple hier il y a eu une tempête. Hier, il y a eu une tempête. À l'imparfait, il y avait. Par exemple, hier, il y avait du soleil. Hier, il y avait du soleil.
futur, il y aura. Il y aura. Par exemple, demain, il y aura du vent. Demain, il y aura du vent. اما یه سوال خیلی مهم، این که کلن کاربرد ایلیا چی هست؟ تو چه حالتهایی میشه از این اصطلاح استفاده کرد و چند تا کاربرد داره؟ کاربرد اولش اینه که ما بخوایم وجود یک شی یا یک چیزی رو بیان کنیم، یعنی در واقع معنای ایلیا توی این کاربرد میشه وجود دارد، که توی مثالا هم دیدیم دیگه. مثلا گفتیم ایلیا une assiette sur la table، یه بشقاب روی میزه. این از کاربرد اولش. ببخشید که اینو میگم ولی میشه برای اینکه ما بهتر درس رو متوجه بشیم و این کاربرد اول که گفتیم برای اینه که بگیم یه شیئی وجود داره، بگیم که توی کیفتون چه چیزایی هست. مرسی. Il n'y a pas de problème. Dans mon sac, il y a un portefeuille, il y a des stylos, il y a des mouchoirs en papier, il y a des clés et un portable. کاربرد دوم، ما از اصطلاح ایلیا برای گفتن آب و هوا استفاده می‌کنیم. Pour parler de la météo. Par exemple, il y a du soleil. هوا آفتابیه. Il y a du vent. باد میاد، باد میوزه. Il y a de la pluie. بارون میباره. و اما کاربرد آخر، ما میتونیم از اصطلاح ایلیا به عنوان یک نشانه زمانی برای اتفاقی که توی گذشته افتاده استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی مثلا بگیم 3 سال پیش این اتفاق افتاد یا 5 سال پیش این اتفاق افتاد. خب حالا براتون مثال میزنم. مثلا میگم J'ai appris à conduire il y a 5 ans. 5 سال پیش من رانندگی رو یاد گرفتم. یا میگم J'ai commencé ce projet il y a 2 ans. یعنی من این پروژه رو 2 سال پیش شروع کردم. شروعش 2 سال پیش بود. همونطور که میبینیم معمولا توی این حالت فعل ما به زمان پس کمپوزه است، یعنی به زمان ماضی نقلیه. و اما سوال آخر، اگر ما بخوایم یه جمله‌ای رو که توش اصطلاح ایلیا داره رو سوالی کنیم و برای سوالی کردنش از اسکو استفاده کنیم، چه اتفاقی میفته؟ منظورم اینه که اسکو با ایلیا که ادغام بشه تبدیل به چی میشه؟ زمانی که ما بخوایم اسکو و ایلیا رو با هم ادغام کنیم تبدیل میشه به اسکیلیا. اسکیلیا. به عنوان مثال این جمله رو در نظر بگیریم. Il y a une souris dans le jardin. حالا میخوام سوالیش کنم. Est-ce qu'il y a une souris dans le jardin? Est-ce qu'il y a une souris dans le jardin? آیا یه موش تو باغچه هست؟ یا جمله دیگه. Il y a des enfants dans la cour. Est-ce qu'il y a des enfants dans la cour? آیا بچه‌ها تو حیاطن؟ Merci à tous d'avoir regardé